خوش آن که رخت خرد را به شعله می سوخت. خوش آن که رخت خرد را به شعله می سوخت. مثال لاله متاع ز آتش اندوخت. تو هم ز ساغر می چهره را گلستان کن. بهار خرقه فروشی به صوفیان آموخت. دلم تپید ز محرومی فقیه حرم که پیر میکده جام به فتوی نفروخت. مسنج قدر سرود از نوای بی سرم. مسنج قدر سرود از نوای بی سرم. ز برق نغمه توان حاصل سکندر سوخت. صبا به گلشن ویمر سلام ما برسان. صبا به گلشن ویمر سلام ما برسان که چشم نکته وران خاکی آن دیار افروخت.